بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه ویندوز خوش آمدید. در درس برنامه ویندوز می خواهیم که روی دسکتاپ و کلیک راست روی دسکتاپ بتون یاد بدم. کسایی که نو هستین مکمل ویدیو رو ببینید تا خوب صحیح بیاموزین و کسایی که بلد هستین لازم نیست شما میتونید ویدیو بعدی رو ببینید. در این ویدیو بتون کار میکنیم که کلیک ماوس چی میگه، دبل کلیک چی کار میکنه، کلیک درگ چی میکنه، رایت کلیک ماوس و سکرول و ماوس ویل چی کار میکنه. اینو خوب صحیح بتون کار میکنیم ان شاء الله. در قدم نخست با خاطر از اینکه من بتونم درگ اند دراپ انجام بدم باید اول کلیک ماوس کنم. با کلیک ماوس چی میشه؟ انتخاب میشه. و اگه انتخاب نکنین ماوس حرکت بدین ببینین یک چوکات باش جور میشه. و اگه بگذارین براتون معلومات هم میخوانه که بعدا سریزی بررسی میکنیم که این معلومات چی معنا داره و به خود چی است. حال کلیک ماوس چی میکنیم؟ انتخابش میکنیم. حال که انتخاب کردم قرار باشه این حرکت بدم و در اینجا بگذارم چی میکنم؟ کلیک ماوسم میگیرم و حرکت میدم، کشش میکنم، اینجا میمونم. پس این عملی کش کردن و گذاشتن در انگلیسی درگ اند دراپ میگن که ماوس درگ یعنی کش و دراپ گذاشتن میشه. درگ اند دراپ. در صورتی که بخوایم منیوی بیارم کلیک راست ماوس انجام میدم. پس رایت کلیک ماوس یعنی منیو براتون میارم. فراموش نشه گاهی شما چپ کلیک هم میگن اما کلیک راست ماوس چون در سمت راست است، دکمه راست است، کلیک راست. و این کلیک راست فرق میکنه. اگر دقیقاً بگوییم که روی دسکتاپ شما جای دیگری کلیک راست کنین پس فرق میکنه و منیوهای دیگری براتون میاد و هر جای فرق میکنه. خب این حالا اگر بخوایم پس از جای سابقیش ببرم دوباره همچنین درگ اند دراپ کردم میتونم درگ اند دراپ و دیگه یک کار دیگه هم کرده میتونین کلیک درگ اند دراپ کرده میتونین و اینجا ببینید اینا مارکیو سلکشن میگم. مارکیو سلکشن یعنی یک سلکشن انتخاب میکنم به شکلی که دو مورد انتخاب کنم به شکلی. دیدن؟ یک درگ انتخاب کرده میتونم. اگر قرار باشه همیشه تغییر بدم انتخابش میکنم. یک چوکات اول میسم کلیک درگ ماوس و حرکت بدم به شکلی. یعنی موقعیت این دکمه ها حتمی نیست که دوست هم باشه. هر قسم که میخوای کامپیوتر از خودتان است. قسمی که دوست داری بگذار در بالا قرار بده، در بالا قرار بده، در پایین، در پایین، هر قسم که خوشتون میاد. اما بعض وقتی کار صورت نمیگیره و نمیتونید شما درگ اند دراپ کنید. دلیلش این است رایت کلیک ماوس و ویو آپشنی هست که این کار اجازه نمیده. اسمش هست آتو ارنج آیکون. دکمه های ام اس آفیس همیشه سمت چپ بای دفالت یا به شکل همیشگی است. اگر آتو ارنج فعال بود شما نمیتونید جای دلخواه پرت کنید. به می دلیل اگر خواستین جای دلخواه باشه اولین گزینه‌ای که کار میکنین آتو ارنج غیر فعال کنین و سپس حرکت بدین هر قسمی که میخواین. کار بعد از این کار که جای دلخواه انداختیم فرض مثلا دو آیکون سه آیکون اینجا من میارم و مطابقی رو سلکت میکنم. فرض مثلا میارم دی سم و یک آیکون میبرم دی سم در کنار داخل و حال وقتش هست که اندازش تغییر بدم. کلیک راست ماوس ویو لارج میگیریم که بزرگتر شه. اگه کوچکتر میخوایم میدیم انتخاب میگیریم. اگر از اینکه خردتر میخوایم پس سمال آیکون گرفتن میتونم. و اگر از اینکه اندازه خردتر یا بزرگتر دلخواه میخوایم کلید کنترل میگیرم و قراره ماوس حرکت میدم که ماوس ویل میگه. ببینید اندازه دلخواه است، خیلی کلانم میشه، خیلی خردم کردن میتونین. این اندازه دلخواه است. در رایت کلیک ماوس در ویو شما آتو ارنج دیدین اما یک آپشن دیگه است الاین آیکون تو گرید. شما ببینید که چقدر با خوبی و ترتیب آمده. این هنر من نیست بلکه این آپشن است. غیر فعال کنم آل ببینید که قسمی که ما بخوایم در خط بیارم نمیتونم. حتی موفق نمیشم که در خط بیارم میشه. اندازه های عمودی و مسافت های افقی منظم نمیشه. به خاطر این کار رایت کلیک ماوس میکنم در ویو الاین آیکونز تو گرید سلکت میکنم و حال خیلی راحت در خط را ترتیب دادم میتونم که خوب است. به نظر من فعال باشم بهتر است. و در آخرین کار میتونم این آیکون را پنهان بسازم. کسی میگه آیکون روی دسکتاپ نباشه کلیک راست کنین در ویو و شو آیکونز غیر فعال کردن میتونم. ویو و دوباره شو را فعال کردن میتونم. خب این بود ویدیو به این بخش. امیدوار هستم که یاد گرفته باشین. اگر ویدیو خوشتون آمده باشه لایک و سابسکرایب کنین و با دوستای خود شیر کردن